با واو زبر بو، با یا زبر بی، تا واو زبر تو، تا یا زبر تی، ثا واو زبر ثو، ثا یا زبر ثی، جیم واو زبر جو، جیم یا زبر جی، حا واو زبر حو، حا یا زبر حی، خا واو زبر خو، خا یا زبر خی، دال واو زبر دو، دال یا زبر دی، ذال واو زبر ذو، ذال یا زبر ذی، را واو زبر رو، را یا زبر ری، زا واو زبر زو، زا یا زبر زی، سین واو زبر سو، سین یا زبر سی، شین واو زبر شو، شین یا زبر شی، صاد واو زبر صو، صاد یا زبر صی، ضاد واو زبر ضو، ضاد یا زبر ضی، طا واو زبر طو، طا یا زبر طی، ضا واو زبر ضو، ضا یا زبر ضی، عین واو زبر عو، عین یا زبر عی، غین واو زبر غو، غین یا زبر غی، فا واو زبر فو، فا یا زبر فی، قاف واو زبر قو، قاف یا زبر قی، کاف واو زبر کو، کاف یا زبر کی، لام واو زبر لو، لام یا زبر لی، میم واو زبر مو، میم یا زبر می، نون واو زبر نو، نون یا زبر نی، واو واو زبر وو، وو یا زبر وی، ها واو زبر هو، ها یا زبر هی، همزه واو زبر او، همزه یا زبر ای، یا واو زبر یو، یا زبر یی، یا زبر یی، مشق، با یا زبر بی، نون زبر نا، بینا، ها الف زبر ها، بینها، تا واو زبر تو، با زبر با، توبا، تا دو زبر تن، توبتن، همزه زبر آ، تا یا زبر تی، آتی، تا زبر تا، آتیتا، نون زبر نا، جیم واو زبر جو، نجو، تا زبر تا، نجوتا، نون جیم زبر نج، جیم یا زبر جی، نجی، نون الف زبر نا، نجینا، حا واو زبر حو، لام زبر لا، حولا، ها الف زبر ها، حولها، حا یا زبر حی، را الف زبر را، حیرا، نون زبر نا، حیرانه، خا واو زبر خو، فادو پیش فن، خوفن، خا یا زبر خی، را الف دو زبر رن، خیرن، غین زبر قا، دال واو زبر دو، غدو، تا زبر دا، غدوتا، با زیر بی، دال یا زبر دی، بیدی، نون دو زیر نن، بدین، همزه لام زبر ال، لام زبر لا، الا، ذال یا زبر ذی، الذی، نون زیرنی، الذین، یا زبر یا، را واو زبر رو، یرو،
نون زبر نا يرون. قاف پیش قو، را یا زبر ری قری. شین دو زیر شن قریش. زا واو زبر زو، جیم الف دو زبر جن زوجا. زا یا زبر زی، غین دو پیش غن زیغن. سین واو زبر سو، فا زبر فا سوفا. سین یا زبر سی، را الف دو زبر رن سیرا. لام زبر لا، شین واو زبر شو لشو. با الف دو زبر بن لشوبا. شین یا زبر شی، با زبر با شیبا. تا دو زبر تن شیبتا. صاد واو زبر صو، میم الف دو زبر من صوما. عین زبر ع، صاد یا زبر صی عصی. تا زبر تا عصیتا. تا را زبر تر، ضاد واو زبر ضو ترضو. نون زبر نا ترضونا. یا را زبر یر، ضاد یا زبر ضی يرضي. نون زبر نا يرضينا. طا واو زبر طو، عين ألف دو زبر عن طوعا. طا يا زبر طي، را ألف دو زبر رن طيرا. فا را زير فر، عين واو زبر عو فرعو. نون زبرنا فرعون. عين يا زبر عي، نون دو پیش نن عين. غين واو زبر غو، را الف دو زبر رن غورا. غين يا زبر غي، را زبر را غيرا. ها الف زبر ها غيرها. عين زبر ع، فا واو زبر فو عفو. نون ألف زبر نا عفونا. همزة خا زبر أخ، فا يا زبر في أخفي. تاميم پیش تم أخفيتم. قاف واو زبر قو، لام ألف دو زبر لن قولا. سين زبر سا، قاف يا زبر قي سقي. تا زبر دا سقيتا. كاف واو زبر كو، كاف زبر كا كوكا. با دو پیش بن كوكب. همزة واو زبر أو، تا ألف زبر تا أوتا. دال ألف دو زبر دن أوتادا. همزة يا زبر أي، نون زبر نا أين. ميم ألف زبر ما أينما. يا واو زبر يو، ميم ألف دو زبر من يوما. حا واو زبر حو، لام يا زبر لي حولي. نون زيرني حوليني. كاف ألف زبر كا، ميم زير مي كامي. لام يا زبر لي كاملي. نون زيرني كاملين. عين يا زبر عي، نون يا زبر ني عيني. نون زيرني
عینین، قاف واو زبر قو، سین یا زبر سی، قوسی، نون زیر نی، قوسینی، یا واو زبر یو، میم یا زبر مئی، یومی، نون زیر نی، یومینی۔ سبق نمبر 14، کھڑا زبر